سلام و عرض ادب خدمت همراهان سازمان مهاجرتی پرشین مایگرنت، محمد بهرام این سازمان. و امروز افتخار رو داریم تا مصاحبه ای رو داشته باشیم با جناب آقای میثم، یکی از کلینت های موفقمون، که خیلی زود میخوایم صحبت رو باهاشون شروع بکنیم. جناب میثم، ممنون میشم که با همراهان ما یه سلام علیکم و صحبتی رو داشته باشید تا در خدمتتون باشیم. سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان پرشین مایگرنت و همه کلینت هاتون. امیدوارم که هم شما موفق باشید، هم و همین که همه بچه‌ها به زودی بتونن ویزا بشن و به اون چیزی که میخوان برسن. قربان شما، سلامت باشید. خب جناب میثم، تجربه همکاریتون با ما به چه شکل بود، از کجا شروع شد، چه شناختی وجود داشت و چه شناختی الان وجود داره؟ عرض کنم که خب من توسط یکی از اقوام آشنا شدم با پرشین مایگرنت. اومدم دیدم بالا شرکت رو دیدم و قبل از اونم من البته جای دیگه رفته بودم برای اینکه قصد مهاجرت داشتم، ولی خب این ارتباط با پرشین مایگرنت بهتر برقرار شد و متوجه شدم که پرشین مایگرنت یه تفاوتی داره که شاید کار رو به صورت اصولیش انجام میده و دنبال این نیست که حالا اگر نشد، حالا نشده دیگه، ما چه کار کنیم. تلاش میکنن که این کار رو انجام بدن. این شکلی شد که من با پرشین مایگرنت آشنا شدم. یه تجربه موفقم از قبل شنیده بودم و من هم که دیگه کارم خیلی خوب انجام شد، واقعا فکر نمی‌کردم اینقدر خوب پیش بره. خب ممنون میشم بفرمایید که الان در چه شهری از استرالیا حضور دارید و چه سالی وارد استرالیا و با چه ویزایی شدید؟ من با ویزای 491 اومدم، همین امسال هم وارد استرالیا شدم. سال 402 ایم الان. بله بله، سال 402 وارد استرالیا شدم و تا ویزا هم اومد، یعنی من یک ماه سریع اومدم که عقب نیفتم، چون اینجا کار خیلی زیاده. حالا دوستان انشالله میان میبینن. خب خیلی هم عالی. تو صحبت قبل از ضبط با هم به من فرموده بودید که شما صرفاً 4 روز طول کشید تا تونستید خونه اول خودتون رو اجاره کنید. بعضی از دوستان تو این زمینه بعضی وقتا دچار مشکل میشن. میخوایم راجع به رمز این کار و اینکه چقدر زود این اتفاق براتون افتاد به ما بفرمایید که بچه‌ها حداقل از تجربه شما استفاده بکنن و بعد از حضورشون تو استرالیا راه درست رو پیش بگیرن. خب من خودم تو کانالا میخوندم، میدیدم که حالا 4 ماه خونه ندارن، دارن تو ایر بی ام بی جابجا میشن با یه هزینه زیاد. من تازه رسیده بودم یه دونه ایر بی ام بی 2 هفته‌ای گرفتم. خب اون 1 هفته اول که وارد میشیم مثلا نمیدونیم کجاییم، مثلا چه خبره، الان چی کار باید کنیم. یکی از دوستان به من گفتش که پاشو بیا خونه من. من رفتم اونجا، برام توضیح داد آقا شما تو تهران هم میخوای خونه بگیری، بالاخره نمیشینی تو خونه تو سیستم نگاه بکنی، مثلا اینو دوست ندارم، میری در روز میچرخی، اینجا مسافت ها زیاده و باید از صبح بری اینسپکشن، یکی یکی همه رو ببینی، همه رو اپلای بکنی و اینطوری میتونی خونه بگیری. ولی اگر بخوای تو خونه بشینی هفته یه دونه حالا اینسپکشن بری بعد بگی خوشم نیومد، نه هیچ وقت نمیشه. من هم همین راهو پیش گرفتم، چون خودش 3 روزه خونه گرفته بود، من در مجموع 4 روز اینسپکشن رفتم و خیلی سخت بود، نمیگم آسونه، واقعا با اتوبوس تو این مسافت بسیار طولانی من روزی 5 تا اینسپکشن رفتم و 4 روزم خونه من درست شد. من اومدم، گفتیم بچه های دیگه هم بودن، یکی 5 روز، یکی 2 روز، و هر چقدر که تلاش کنن اینجا به دست میارن. و خونه گرفتنم خیلی راحته واقعا، واسه همه خونه هست. یعنی پس به یه بازدید و 2 بازدید در روز نباید قناعت کرد، یا تو هفته باید تا قبل از اینکه اولین خونه رو اجاره بکنن تمامی آپشن های در حقیقت موجود رو برن ببینن تا اولین خونه و بعد انشالله حالا موارد بعدی که مطمئنن هم راحت. دیگه اولین خونه رو که بگیرن دیگه، چون هیستوری براشون هست تو استرالیا، دیگه هر خونه بخوان راحت تره. ولی خونه اول بله، باید هر روز حداقل روزی 4 تا 5 تا خونه رو برن ببینن. بسیار هم راحت میشه. بسیار عالی. اما خب جناب میثم، شما تو
کار پیدا کردن هم خیلی موفق بودید و تو بازه خیلی کوتاهی این اتفاق براتون افتاد. میدونم یه سری تجربیاتی از قبلش براتون، یه سری اتفاقات از قبل براتون افتاد و بعدش هم وارد آدلایت شدید، خیلی زود تونستید که کار تخصصی خودتون رو دنبال بکنید. یه مقداری از بک‌گراند کاریتون در ایران و عرضم به خدمتتون که اینکه چی شد و به چه شکلی اینقدر زود تونستید شغل تخصصی رو تو استرالیا پیدا بکنید هم تجربتون رو با ما به اشتراک بذارید. عرض کنم من تو ایران توی تعمیرگاه مزدا کار میکردم، تعمیرگاه تاپ مزدا، و خب مکانیک بودم وقتی اومدم. تو زمان پاندمی کرونا که بود یه ریکروتر تو لینکدین به من پیام داد، من حالا جواب دادم بله، گفت میای استرالیا کار کنی؟ من تازه امتحان زبان داده بودم، گفتم که مدارک از من گرفت و اینم به بچه ها بگم، ریکروترها هیچ پولی از شما نمیگیرن، حتی یک سنت پول نمیگیرن ازتون، پولشون رو از شرکت ها میگیرن. و برای من یه مصاحبه گذاشتن، رزومه منو خودشون درست کردن و تو همون زمان پاندمی به من گفتن که یه مصاحبه توی مزدا دادم، توی پرت که دیلرشیپ مزدا بود و تایید شد، گفت ما برات ویزا میگیریم، خونه بهت میدیم، نصف پول هواپیما رو هم میدیم، شما بیا فقط. یعنی ولی چون قبل از موفقیت ویزای اسکیل ورکرتون بود، درست؟ قبل از صدور دعوتنامه، دعوتنامه نداشتم، من فقط یه دونه اسسمنت داشتم، یه امتحان زبان داده بودم، همین دیگه، هیچی نبود. و خب همه کارا رو خودشون انجام میدادن، هزینه هاش هم میدادن، ولی من اونجا قبول نکردم، یه ذره دودل بودم، چون ویزا دو ساله بود اسپانسری، باید دوباره تمدید میشد و اینها، من اوکی نکردم. یه مصاحبه دیگه شد با سی ام آی تویوتا، حالا بچه‌ها که بیان آدلایت، سی ام آی تویوتا یه شرکت، یه دیلرشیپ خیلی بزرگیه. وقتی که اون مصاحبه تایید شد، من هم تایید کردم، دیگه خسته شده بودم، گفتم میام. سه روز بعد که من اصلا گفته بودم من میرم یه امتحان زبان دیگه میدم، من نمرم برم بالا، من سه روز بعد پرواز داشتم، روز آخر بود که ما میخواستیم چک کنیم همه چی رو بستیم، خانم صفاجویی زنگ زد که دعوتنامه‌تون اومده و سفر ما هم دیگه سفر تفریحی شد اصلا. بعد دیگه من بهشون گفتم باز نمیام، یعنی من قبل از اینکه دعوتنامه بگیرم دو تا جاب آفر داشتم برای اومدن، به خاطر رشتم واقعا، خب شرط رشته مکانیک خودرو خیلی خوبه. وقتی هم که حالا بالاخره دعوتنامه اومد و ما نرفتیم، اینجا کار پر شد، یعنی من پرسیدم از اون دوست ریکروترمون، گفتش که 8 نفر نیرو گرفته، تو هنوز ویزا نگرفتی. دیگه ویزای من صادر شد، من اومدم 8 ماه بعد ویزا اومد برای ما، من اومدم اینجا الان 4 ماه تقریبا اینجا. هفته سومی که من اومدم برای من یه مصاحبه نیسان رفتم، که نیسان به من گفتش که اوکیه، فقط ما اینجا باید یه جک جدید، یه لیفت باید نصب بکنیم. منتظر اینو خیلی کندن، واقعا استرالیایی ها خیلی کند، فقط تند حرف میزنند، بقیهش کنده. و وقتی که اینا، من حالا با خودم هم رزومه میفرستادم، سی ام آی تویوتا به من گفتش که صحبت شد، دوباره سی ام آی گفت ما باش صحبت کردیم، فقط بیاد واسه قرار داد. اینجا تعمیرگاه های زنجیره هم هست، جکس تایر که کار سرویس که بهش میگن کویک سرویس، لاستیک و تعویض روغن و ترمز و اینها رو انجام میده. اون هم من رفتم مصاحبه، گفتش که قرارداد برات میفرستی. یعنی ظرف 2 ماه توی 24 ساعت 3 تا قرارداد برای من اومد، یعنی هم جاب آفری که از نیسان برای من اومد، هم سی ام آی تویوتا اومد. جکس تایر اچارشون میگفت چه کار کنم بیای، گفتم من دیگه قرارداد رو امضا کردم با نیسان، میگفت چه کار کنم فقط بیای. من دیگه یه تعهدی هم هست دیگه، میتونستم بگم عدد بالاتر، ولی اینجوری شد که رفتم. حتی دوتا از بچه ها رو من معرفی کردم به این دوست ریکروترمون، اونها هم خیلی سریع رفتن سر کار. مکانیک خودرو واقعا به نظرم تضمین شده است کارش، اصلا مشکلی برای پیدا کردن بازار کار براتون قوی وجود داشت که قبل از مهاجرتتون دوتا جاب آفر داشتید و بعد از این هم که وارد استرالیا شدید، ظرف 2-3 هفته چند تا پیشنهاد شغلی بود که عملا شما، خیلی جالبه که
انتخاب شغل اول معمولا ممکنه یه مقداری با سختی هم باشه، ولی شما بین مشاغل انتخاب کردید. و جالب این نکته رو من تو همین مصاحبه تاکید بکنم که واقعا رشته مکانیک خودرو، دوستانی که صرفا یک فوق دیپلم مکانیک دارن، مکانیک خودرو دارن، ظرفیت مهاجرتی فوق العاده بالایی هم داره. حالا رشته های دیگری هم هستن مثل دوستانی که کارنامه برق دارن یا موارد دیگر که تو سازمان ارزیابی TRA همشون ارزیابی میشن، اینها واقعا جزء تاپ های کد شغلی های تاپ مهاجرت به استرالیا هستن. و حالا داریم میبینیم که شما هم خیلی زود و خیلی خوب تونستید تو کمپانی نیسان کار پیدا بکنید که یک کمپانی بین المللی در حقیقت تولید ماشین هست. جناب نیسان آبی هم تولید میکنید؟ بله اتفاقا نیسان آبی هم تولید میکنیم. تکنولوژی جدیدی که نیسان آورده ای پاور هست که یه پله بالاتر از هایبریده که خیلی تکنولوژی جدیدیه و واقعا قابل بحثه. یعنی چالش کشیده این هایبرید رو نیسان با این تکنولوژی ای پاور، که حالا بچه‌هایی که میان به عنوان مکانیک اینجا وقتی وارد میشن یه لحظه تفاوت رو که میبینن، مثلا چقدر فرق میکنه همه چی، چقدر کیفیت کار متفاوته. یه چیزی رو راجع به رشته فنی بهتون بگم جالبه. یکی از بچه ها در خونهش خراب شده بود. اینجا یه سری هستن بهشون میگن هندیمن، کسایی که هر کاری تو خونه هست خراب میشه به اون میگن، یا پایه میز مثلا شکسته مثلا میخشو بزن، دره کج شده بیا لولاشو، یا سینک گرفته، همه کارو اونا میکنن، هندیمنن. واقعا هیچی بلد نیستن. اومده بود در، فقط من نگاه میکردم گفتم این فقط کافیه که این لولا رو پیچه در اومده، این کافیه که این لولا رو مثلا یه پیچه بزرگتر ببنده بهش. همین اومده بودن دو نفری، اره آورده بودن، عمود بر آورده بودن، میتراشیدن یه طرف در رو. اینقدر هم سخت نیست واقعا. رشته های فنی، مکانیک ها، تراشکارا، کابینت ساز ها، اینها خیلی رشته های خوبیه و خیلی همکار براشون زیاده. راحت من میتونم. یه مصاحبه با یکی از کلینت های کابینت سازمون هم یه صحبتی رو قبلا داشتم، جوری بود که ایشون شاید توی یکی دو ماه اول، ماه سوم که وارد در حقیقت بازار کار شدن، دیگه پروژه میخواستن بگیرن طول میکشید تا نوبت بدن که مثلا بخوان. اینقدر درخواست کار برای بچه فنی تو استرالیا تو هر شغلی واقعا زیاده که آینده درخشانی میتونه در انتظارشون باشه. شما کلا توصیه‌تون برای بچه‌ای که فنی خوندن کار میکنن و میخوان مهاجرت کنن و وارد بازار کار استرالیا بشن چیه جناب میسن؟ ببینید وارد استرالیا که میشید متوجه میشید دست شما و هنر دست شما میتونه به اندازه دانش یک پزشک، میتونه به اندازه دانش یک مهندس و طراح کار بکنه و به این هنر دست شما بیشتر نیاز دارن تا به دانش یک پزشک. فقط زبان بخونید، هر چقدر که میتونید زبان بخونید. هیچ فرقی نمیکنه با چه نمره ای میایید و چند سال زبان خوندید، حداقل تا دو ماه وقتی وارد استرالیا میشید متوجه نمیشید اینا چی میگن، چون 90% حرفاشون انقدر سریعه که بعضی وقتا من به یکی از اونایی که صافکار بود میومد اونجا، ماشینای یوزکار رو کار میکرد، اولش من یوزکار کار میکردم، گفتم چرا انقدر سریع حرف میزنید؟ گفت ما بعضی وقتا خودمونم نمیفهمیم طرف اوزی روبرومون داره چی بهمون میگه، انقدر تون میگه و انقدر اسلنگ دارن که واقعا زبان بخونید و فیلم های با لهجه استرالیایی رو حتما ببینید و هنر دست شما اینجا همه کار میتونه براتون بکنه. پس فرقی هم نمی کنه که تو چه شغل فنی بچه ها مهارت داشته باشن، به طور کلی برای هر شغل فنی میتونیم بگیم که در شهرهای مختلف استرالیا در حقیقت جایگاه شغلی خوب و مناسبی میتونه وجود داشته باشه. اما جناب میثم از تجربه زندگیتون تو شهر آدلاید، متوسط درآمد، هزینه ها و کیفیت زندگی تو این شهر به ما بفرمایید. خب کیفیت زندگی، دوستانی هستن که تو سیدنی هم بودن، تو ملبورن هستن، کیفیت زندگی آنچنان تفاوتی نداره، ولی
خب آدلاید با توجه به اینکه حالا شاید خیلی بزرگتر از تهران ماست، ولی شهر خیلی بزرگی تو استرالیا محسوب نمیشه، شهر کوچیکی محسوب میشه. خیلی آرامش این مردم جالبه و اینکه به نظر میسه اصلا ناراحت نیست، اصلا استرس هیچی رو ندارن و متوسط درآمد هم تقریبا همه درآمدی رو دارن که بتونن زندگی کنن. یعنی هیچ کس اینطور نیست که اگر شغل داشته باشه نتونه از پس هزینه هاش بر بیاد. هر شغلی شغل داشته باشید حالا، و این همیشه شغلی که تو استرالیا پیدا میکنید همیشه قابل پیشرفته. قراردادی که برای من اومد، برای من توی قرارداد تضمین کردند که تا سطح مستری رو آموزش میدن و این یعنی این که شما وقتی که وارد یه شغلی میشید، اولا که نیاز نیست دوره نیاز نیست برید، خودشون این دوره ها رو براتون برگزار میکنن و پیشرفت شغلی که خواهید داشت متناسب با اون حقوقتون هم زیادتر میشه، ولی با حقوق اولیه میتونید زندگی بکنید و سختی نخواهید کشید. بسیار عمالی. ما یکی از مزیت هایی که واقعا استرالیا داره و تو انتخاب بین کشورها مشاوره میدیم دوستان که کمکشون بکنیم، اینه که استرالیا خیلی کشوری نیستش که مدرک و لایسنس در همه مشاغل، حالا نمیخوام کلی صحبت بکنم، ولی در خیلی از مواقع تجربه دوستانی مثل شما اینکه واقعا اگر اون فهم و اون شغل رو بلد بود، خب نیسان یک کمپانی بین‌المللی خودروسازی هستش و خیلی جالبه که شما تجربه کاری اولتون توی چنین کمپانی بوده و مطمئناً توی بازه‌های ماه‌ها و سال‌های آینده چه توی این مجموعه یا چه توی مجموعه دیگر میتونید پیشرفت قابل توجهی رو داشته باشید و این واقعاً باعث افتخار و مباهات ما خواهد بود. برای همین نیازی که نیروی کار استرالیا، بازار استرالیا به نیروی کار و پیشرفت های شغلی که میتونه برای افراد اتفاق بیفته، این جزء مواردیه که ما همیشه تو مشاوره ها قبل از اصلا پروسه تصمیم گیری به مهاجرت به خیلی از کلینتامون عرض میکنیم که این رو هم حتما مد نظر داشته باشن اون زمینه کشوری که میخوان انتخاب بکنن. بله، استرالیا واقعا این پتانسیل رو داره که توی بچه های فنی به خصوص که وارد میشن هم سریع جذب بازار کار بشن، هم مسیر پیشرفت براشون خیلی سریع تره. و من وقتی اومدم، خب من مزدا کار کردم، فکر میکنم باید برم مزدا، ولی مکانیک ها متوجه میشن اینو، سیستم همونه، هیچ فرقی نداره. حالا ممکنه جای یه سری چیزا باشه، حالا من این قسمتشو مخصوص به مکانیکا میگم. شما وقتی میخواین تو جلو بندی طبق باز کنی، طبق یه چیز مشخصیه، یا 5 تا پیچ داره یا 4 تا یا 3 تا، فرقی نمیکنه، شما میدونید اون چیه. وقتی میخواین سرسیلند باز کنید، موتور باز کنید، فرقی نمیکنه. یه مکانیک وقتی نگاه میکنه قطعه رو خودش میدونه. امروز من تا حالا توربو شارژ باز نکردم، من مزدا که اصلا توربو شارژ نداره. امروز من رفتم، چون 3 تا از بچه ها مریض بودن نیومدن، خیلی شلوغ بود امروز. امروز به من گفتن توربو شارژ باز کن. اصلا توربو شارژ چجوری باز کنم؟ ولی قطعه رو نورو به من دادن و من این کار رو انجام دادم، چون به هر حال کار کردم و میدونم بعد چجوری. بچه هایی که تو هر جهت تو ایران خود رو هم کار کرده باشن، وقتی وارد چند میتونن همه کار بکنن و میتونن تو شرکت ها کار کنن. مثلا ما ایرانی یکی از خصوصیاتی که داریم این که معمولا چون تو محیط های کارمون یک وظیفه نداشتیم، یعنی ما با یک تخصص صرفا کار نمی کنیم، معمولا تو محیط های کار همه افرادی که تو ایران کار میکنن معمولا به اصطلاح وظایف مختلفی رو حداقل بهش آشنان یا تو روز هندلش میکنن. این باعث میشه که خیلی سرعت پیشرفت بتونه اتفاق بیفته و بالاتر باشه، به شرطی که زبان رو که این ابزار ارتباطیه بتونه باعث موفقیت کار باشه. خب جناب میثم، پوینت، نکته یا در حقیقت نصیحتی هستش که بخواید اعلام بفرمایید برای دوستانی که هنوز حالا یا پروسه مهاجرتشون رو شروع نکردن یا در انتظار هستن، کلا مارکت استرالیا رو به چه شکل می‌بینید؟ هر صحبتی که دیگه در انتهای صحبت دوست دارید با بینندگان این مصاحبه به اشتراک بذارید.
خواهش میکنم، من که نصیحت نمیتونم بکنم. نصیحت البته آره، ولی توصیه در حقیقت. بله، ولی توصیه این که اینجا همه چیز برعکسه. توی استرالیا همه چیز واقعا برعکسه. هم جای فرمون فرق میکنه، هم جهت رفت آمد فرق میکنه، هم همون چیزایی که تو ایران هست اینجا برعکسشو دارید. اون چیزایی که اونجا داری چاید اینجا نداری. استرس کمتره، خیلی کمتره. دغدغه ها و مشکلات اینجا ندارید. تلاش اگر که اینجا وارد بشید، تلاش کنید، حتما میرسید. ولی ممکنه که اینجا نباشید و بدوید، خیلی بدوید، ولی رو تردمیل بدوید. هیچ وقت خودم تکون نمیخوره. ولی اینجا من دارم میبینم که واقعا تلاش کنه آدم میرسه. یه نکته هم بگم، بچه ها که وارد میشن اول سعی کنید اینجا ماشین بخرید. ماشین خریدن خیلی نکته مهمیه. شما بدون ماشین واقعا این مسافت طولانی خیلی سخته و با ماشین احتیاط بکنید وقتی ماشین میخرید. اینجا راه نمیدن، راه گرفتنی نیست. اینجا حق تقدمیه. با نیسان نوارا از روی آدم رد میشن اگر حق تقدم رو، اگه ترمز کسی نمیزنه مستقیم میره. ماشین بخرید و راه های ماشین خریدن رو هم حالا وقت نیست واقعا، ولی راه های ماشین خریدن یکیش دیلرشیپ ها هستن که همون نمایندگی ها هستن. ما ماشین ها رو کاملا تعمیر میکنیم میفروشیم، ولی میتونن از فیسبوک مارکت قطعا ارزون تر بخرن و تو پرایوت ماشینا رو خرید بکنن ارزان‌تر میشه. ولی ماشینا حتما بخرید، گزینه خیلی خوبیه. این ماشین خریدن خیلی کمکتون میکنه. بسیار عالی. اگر صحبتی نیست ممنون میشم که یه خدافظی رو با بینندگان این مصاحبه داشته باشی. خواهش میکنم، خیلی ممنونم وقتی که من دادید. متشکرم از شما و تیم پرشما گیرم که خیلی خوب کار ما رو به بهترین نحو ممکن انجام شد. امیدوارم همه بچه‌هایی که در انتظار هستن، فکر میکنن به مهاجرت، تصمیمشون رو بگیرن. اونایی که در انتظار هستن هم شالا زودتر ویزاشون بیاد و خبرهای خوب بشن. ممنون. بسیار عالی. ممنون از شما. زنده باشید. خدا نگهدار. خب جان میسم، تا اینجای صحبت اوکی بود جان مفاخری بزرگوار. فقط ابتدای صحبت که من تجربه همکاری رو خواستم که برای ما مطرح بکنید، از طرف من کانشلاس اومده بود و من یکی دو دقیقه‌ای در حقیقت صحبت شما رو نداشتم. اگر ایرادی نداره در حد فقط این که شما فرض رو بریم بذارید که من سوالم رو پرسیدم، تجربه همکارتون با پرشن مایدن، اون جوابی که اون موقع دادید رو یک بار دیگه به ما بدید که اگر اون موقع روز هفتش مشکلی پیش اومده بود ما از این به بعدش رو داشته باشیم که دیگه بعدا مزاحم شما نشیم. باشتش. یا بذارید من یک بار دیگه سوال رو مطرح بکنم که اینجوری شاید جواب دادن براتون راحت‌تر باشه. تو جان میسم ممنون میشم که از تجربه همکاریتون با پرشین مایدن، تران چیزی که در مسیر مهاجرت بوده، با ما به اشتراک بذارید و ببینیم که چی شد شما مهاجرت کردید و تشریف بردید استرالیا. عرض کنم که خب من جای دیگه هم رفته بودم، قصد مهاجرت داشتم رفتم حالا، ولی از یه بار دیگه بگیدیم. یادم رفت چی گفته بودم. من یه بار دیگه میگم. خب جناب میسم ممنون میشم تا از تجربه همکاریتون با پرشین مایدنز که امروز منتهی شد به اینکه شما در استرالیا باشید به ما نکاتی رو بفرمایید، این تجربه چطور بود و چه در حقیقت خدماتی رو تونستیم افتخار داشته باشیم خدمتتون ارائه بدیم. خواهش میکنم. عرض کنم که خب من از طریق یکی از اقوام آشنا شدم با پرشین مایگرنت که خب کارش انجام شده بود و پرسیدم کجا رفتی. من رفتم جاهای دیگه، حالا صحبت کرده بودم قبلش چون قصد مهاجرت داشتم، معرفی کرد شما رو. خب اون که تجربه موفق بود و وقتی اومدم صحبت کردم، مشاوره اول رو اومدم، متوجه تفاوت شدم. این تفاوت در پرشین مایگرنت بود که دنبال این که حالا یه کاری هست این کارو بگیریم، شد شد، نشدم خب نشده دیگه، تقصیر ما که نبوده. اینطور نبود. تو پرشین مایگرنت تلاش بر این بود که کار انجام بشه و به بهترین نحو انجام بشه و همینطور هم شد.
خب این تجربه موفق که از قبل من حالا اقوام داشتن، من هم که خب خیلی خوب و واقعا فکر نمی کردم به این راحتی و خوب به این سرعت، ولی خب انجام شد به هر حال و خیلی خوب بود. بسیار عالی.